در سایه روابط افغانستان و پاکستان وزیر خارجه امارت اسلامی به هندوستان می رود. اجازه این سفر از سازمان ملل به لابیگری دهلی نو گرفته شده است، در حالی که امریکا از تأمین روابط گسترده با امارت سر باز زده متقی قرار است به روسیه هم برود. این سفر چقدر به نفع امارت اسلامی است و چقدر امریکا و پاکستان را ناراض می کند؟ سلام بیننده های عزیز افغانستان 1400 در سراسر جهان، به این بحث امروز ما خوش آمدید. من احمد شکومن هستم و این مهم را بحث میگیرم با کامران امان، آگاه امور سیاسی و نظامی. آقای امان به بحث خیلی خوش آمدین. امیرخان متقی مشخصا از سفر به هندوستان دنبال چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکیله تاسو ته تلویزیون اوریدونکو لیدونکو ته تخنیکی همکاران ته وړاندې کوم. ممنون. شکومن صاحب باید بگویم برد که این سفر بسیار تاریخی و مهم بعد از 2021 بار اول است که هیئت بلند رتبه دولت امارت اسلامی به هندوستان سفر رسمی میکنه. بله. طبیعی است که این مناسبات یا این سفر یا این دعوت به سادگی جور نشده. دقیق. موضوعات پیش از پیش همه وایداست، معلوم است و هندوستان بالاخره پس بازگشت به افغانستان و روابط دیپلماتیک، اقتصادی، کلتوری، فرهنگی خود میخواه از سر بگیرن. بله. هی به نفع مردم افغانستان است، نه به نفع تنها امارات یا دولت امارات، به نفع کل مردم افغانستان است. الیاز تحصیل جوانای ما در اونجا، الیاز تداوی مریضای ما اونجا، الیاز تجارای ما که به دلیل هوایی زمینی اموال خود صادرات کنه، زراعتی های مردم افغانستان از هند انتقال شد به افغانستان. ما بسیار زیاد وابستگی های تاریخی خود به هندوستان داریم. درست. ولی بدبختانه سیاست های در دنیا به وجود میاد که نمیتونیم ما همیشه دوست دائمی خود داشته باشیم. خلاهای سیاسی میاد اینجا، مغرضای وجود داره، سیاست های ضد نقیض در منطقه وجود داره. به او خاطر است که اقتدار دوستای ما بی‌اعتمادی میکنن یا ما بی‌اعتماد بالای زنا میشیم و به سیاست های یکی دیگه باورمند نمیشیم یا تحولات بسیار بزرگی که میاد به وجود مثل افغانستان. کی هستند این دوستای ما که مخالف این روند هستند؟ دشمنای ما. بله. دشمنای ما خود امریکاست که 20 سال در اینجا وجود داشت و هیچ کار به ملت افغانستان کرده نتانست. بله. سر به اهداف خود که داشت رسید و برعکس مردم افغانستان از زندگی، از پیشرفت، از همه چیزا واقف ماندن. درست. و پالی از او که یک دوست استراتژیک امریکا که به نامش پاکستان میشه در منطقه است، در طول تاریخ خود با ما هیچ کدام همنوا نبودن و همصدا نبودیم در ارتباط به دوستی و رفاقت و همسایه‌داری و اسلامی و بالاخره بشر دوستی در بین ما هیچ اعتباری وجود نداره، نداشت. حتما به بحث پاکستان خواهد آمدیم آقای امان، اما مشخصا چندین مورد سفر آقای متقی به هندوستان لغو شد و شاهد بودیم که هندوستان لابیگری کرد تا سازمان ملل ممنوعیت بر سفر آقای متقی وضع بکنه. دلیل این که این سفر لغو میشه چی بود؟ این مزاحمت ها باز باید بگویم که از طرف پاکستان لابیگری به امریکا بود و امریکا به شورای امنیت بود و بله. ملل متحد. بخوای نخوای امروز تمویل کننده ملل متحد خود امریکا است 80% و بدون اجازه امریکا هیچ کس نمیتونه سرمنشی شود. درست. و رئیسای بخشای دیگه ملل متحد شود که حتی این مسائل تحریم ها را کس که وضع میکنه. درست. اونا خب بیخی اشخاص امریکاست، مربوط امریکایی است. بله. به او خاطر اونا بالاخره با هند هم امریکا ناراضی بود به خاطر از اینکه تعرفات گمرکی بالای هند زیاد ساخت و میخواست که هند بگه که از روس شما نفت نخرین که ما در اوکراین علیه در جنگ هستیم. هند سرکشی از اینکه پاکت بالاخره خواسته هند نپذیرفتن. بله. و این فشار بالاخره نه تنها سر هند بود که سر خود مردم افغانستان باز وارد شد. دقیق. ولی در اصلش اصلا انتقامجویی از مردم افغانستان است. گویا که ما هم میخوایم اجازه بدیم هم میتونیم نمیتیم. بله. یعنی یک شکل قدرتمندی خود بازم سر مردم افغانستان و امروز در تحریمایی که قرار داریم ما دست از این کشورهایی که در اینجا حضور داشتن 20 سال اونا مارز تحریم گرفتن که حتی رهبری حکومت هم در لیست سیاه هستند. با او خاطر نه حق دارن که باید بگه که اجازه نامه بگیرن
ولی یک کسی پیدا نشد در دفترهای یا در خود شورای امنیت ملل متحد یا در خود شورای امنیت ملل متحد که بگه که با کدام اساس 20 سال افغانان را کشتیم، 20 سال افغان اشغال کرده بودیم، 20 سال مردمش در زندانات تیر کرد، تلفات به چی سطح بود، کشور به کدام سطح اقتصاد ما رسید، هیچ کس ندانست که دفاعگر مردم افغانستان باشه. آقای امان، روسیه یکی از کشورهایی است که عضو دایم شورای امنیت سازمان ملل است و از حق ویتو برخوردار هست در سازمان ملل و همچنان امارت اسلامی افغانستان را به رسمیت شناخته. چرا نتانسته آنچه که باید کمک آنچنانی را به حکومت امارت اسلامی داشته باشه؟ اینطور است که امریکا زمانی که با امارت اسلامی در دوحه کدام چی که قراردادهای صلح قرارداد صورت میگرفت و شرطایی که اونا ماندن سر کشورهای 35 کشور دهی ماده امضا کرده، مهر کشورهای خود زده. این مذاکرات بین افغان و امریکا ساده نبود. در این کشورهای تضمین کننده وجود داره، هم اسلامی هم غیر اسلامی. شورای امنیت هر 5 عضوش در این موضوع دخیل بودن در پروتکلی که با امارت اسلامی امضا میشد که چی رقم صلح‌آمیز مردم ها قطعاتشان برای خب نه اونجا همین کشورهای دور نزدیک ما چی رقم که در طول 20 سال سر امارت اسلامی کدام تبلیغاتی که تبلیغ صورت گرفته بودن که اینا تروریست هستن و نه مچم تهدید به جهان است و تهدید به صلح جهان است و ضد بشر و حقوق گپا، در مجموع ما این شرایط خود میمانیم سر از تا که ما یا نارا کنترل کرده بریم. درست. اونا با او اساس که همی با نه رسمیت شناختن کشورهای دیگه یا از لیست سیاه کشیدن رهبری حکومت امارت اسلامی و تحریما و پول ما را چی کردن بند انداختن، بانک های مورد تحریم های خود گرفته که روابط اقتصادی پیدا نکنیم. این کل شرایطی است که در دوحه امضا شده مطابق از اون عمل میکنن. صحیح است که چین هم روز اول که اولین سفیر ما که به چین رفتن خود شخص رئیس جمهور اعتبارنامه از او را به دست گرفت، نه طریق کدام معین و نه کدام طریق وزیر خارجش، اما مستقیما شخص رئیس جمهور چین که بر کس نمیتونه زمینه مساعد شد که با او دیدار و ملاقات کنه، ولی از کشور ما را سفیرش اعتبارنامه شخص خودش یک نفر آمد از یک نفر سفیر اعتبارنامه گرفت، اما هنوز به رسمیت نشناخت. اما امریکا چقدر در این مقابل اساساتهای خود نشان داد، با چین چقدر تخت و تاز کردن. اما تو روسیه که هم ملاحظه با کل ناتو در جنگ از در جغرافی اوکراین و نه هم فهمیدن که کی ملامت است کی سلامت است، مردم افغانستان به رسمیت شناخت. خب اینجا مفادای روسیه هم در جغرافی افغانستان نهفته است، تامین امنیت سرحدات کشورهای آسیا میانه، مفادای امنیتی و استراتژی و پالی از او سرمایه گذاری چین هم برای افغانستان برای چین هم بسیار مهمتر است، نزدیکترش است، پالیش است، همسایش است. اونا هم به این معنا ما را چی کردن؟ طبیعی هر کشور تحولات به وجود می آید، ولی تحولات خودسری اینجا نبود، تحولات علیه تجاوز بود و تجاوز 20 ساله که رقیبای عمده چین و روس از جهان با او تقابل بودن، ولی ما افغانان تانیست اونا را از خاک خود بکشن. طبیعی است اینا باید ما را به رسمیت هم میشن کمک هم میکرد، ولی اینا تعهدات خود با ملل متحد با شورای امنیت اونجا تعهدات خود با مو چیزایی که اونا گفته بودن امضا کردن، از اینا خود کشیدن نمیتونن ناله بدبختانه، ولی دلایل نمیتونه پیدا هم کنه برشان. امروز از او جمله هند هم که در این مذاکرات رول برجسته داشت در دوحه، هند امروز یک قدم برداشت پیشرفت کرد که تعاملاتی که در طول 2 سال که با هند امارت اسلامی روابط داره، امروز سرنوشت به این رسید که وزیر خارجه دولت اسلامی را دعوت میکنه به هند و اونجا امکان داره که موضوعات رسمیت شناختن در قدم اول نباشه، کنسولگریا نباشه، سفارتخانه، پالی از این موضوعات روابط اقتصادی. بسیار تشکر. خب حال حاضر بیاییم به اصل سیاستی که امارت اسلامی در 4 سال حاکمیت خودش در افغانستان به او ادعا کرده و گفته که ما یک سیاست متوازن با کل کشورهای همسایه منطقه و جهان می داشته باشیم. این سفر به هندوستان فکر میکنین میتونه توازن سیاستگذاری امارت اسلامی را با پاکستان همچنان حفظ بکنه؟ اینطور است که چرا نمیتونیم؟ ما در وقت جمهوریت هم
دولت یا اداره کابل خیستن کنسولگری هندوستان در جلال آباد واس کردن، در قندهار واس کردن، در صورت که ضروریت نبود. بله. ولی تقابل خود دولت کابلی را می آورده بین پاکستان. با پاکستان میگه تو خوش نیستی از ما، شرایط ما را نمیپذیری، نه کنسولگری دوست بر آوردیم پالید. درست. پالید کار کنه. اگر ما کابل بتانه تقابلات کشورهای بیگانه در خاک خود نمانه، امکان داره که نمانه. و 100% ما میتونیم جلوگیری کنیم. ای که پاکستان چی فکر میکنه بگذار مربوط از او باشه. ای که هندوستان چی فکر میکنه در مقابل ما در روابط ما پاکستان، این مربوط به آنکه خودشان فکر کنه. ولی بر ما مسئله عمده تامین امنیت ارضی افغانستان، نگاه کردن منافع ملی مردم افغانستان و احترام بالمقابل به یکی دیگه. دخالت که تو کو ایره نکو، سفر نکو، با او قرارداد بکو، با او قرارداد نکو، ایره هیچ کس حق نداره. ما روز اول گفتیم که کشور آزاد مستقل بی‌طرف هستیم و سیاست دولت امارات اسلامی روز اول که اقتصاد محور است. هر کس که میخواد سرمایه‌گذاری کنه دروازه افغانستان برایشان باز است. بین انگلیس است، امریکا است، روس است، چین است، ترکیه است، تمام کشورهای عربی اسلامی غیر اسلامی کس که علاقمند به تمام مواد خام مردم که در خاک افغانستان خوشبختانه است ضرورت داره بیاین قرارداد برتان میتیم. ما نمیگه با ژاپن میتیم به چین نمیتیم، ما نمیگه چین نمیتیم با ژاپن نمیتیم، اونا هم رقیبای خود از افغانستان. ما میگم هند میتیم پاکستان نمیتیم، پاکستان میتیم به هند نمیتیم، هند میتیم پاکستان نمیتیم. این چیزاست که این مربوط دولت افغانستان میشه. درست. پس فکر میکنین امارات اسلامی در تصمیم گیری های خودش حالا با رفتن وزیر خارجهش به هندوستان واقعا مستقل هم است؟ باید باشه. ما آرزو داریم که ما مستقل باشیم، مستقل بمانیم، استقلالت سیاسی خود حفظ کنیم، استقلالت تامین ارضی خود حفظ کنیم، استقلالت اقتصادی خود باید ما بگیریم. بله. فعلا نداریم اقتصادی، هنوز نداریم اقتصاد، استقلال اقتصادی نداریم، بخاطر که بانک‌ها زیر سوال است، سرمایه ما قید از جهان، با ما کس پروتکل‌های اساسی نمیکنه، تضمین پولی ما در بانک جهانی فعلا در دست ما نیست. با ما کی پروتکل میکنه؟ چه شکل پول برایشون میکنن؟ با کدام تضمین ما با میلیون‌ها دلار قرارداد کنیم به یک کشوری؟ ما باید استقلال اقتصادی خودم به دست بیاریم. امیدوار هستیم. حالا چگونه میشه حکومت، کسانی که در حکومت هستن و مقام مسئول واقعا با کدام روی کرد میتونن استقلال اقتصادی را که به قول شما حالا نداریم به دست بیارن؟ خب تعهداتی که به جهان سپردن امارات اسلامی امروز به اونا وفادار و باقی مانده. بله. که مبارزه علیه گروپای یا نیابتی بگیم، توریستی بگیم در افغانستان، مبارزه علیه مواد مخدر، در پالی از او تهدید به کشورهای همسایه یا کشورهای دور نزدیک به افغانستان، به خصوص به کشورهایی که با امریکا دوست هستند، هدفش ناتوست، که از خاک افغانستان کدام پلانگذاری حرکت تروریستی در اونجا انجام نشه و ثبوت نشه سر مردم افغانستان. یعنی خواسته جهان بود از مردم افغانستان، عالم به مون خواسته و ایستاد هستند و اونو خواسته تا 4 سال امروز کدام نشانی ما نه در کشورهای همسایه دیدیم و نه در کشورهای دور. بسیار تشکر آقای امان و بیننده های عزیز، رفت و برگشت کوتاهی داریم. و بیننده های عزیز دوباره خوش آمدید به این بحث افغانستان 1400. آقای امان، این دیدار که قرار است صورت بگیره از رسانه های هندی شنیدم و به تکرار گفتن که قرار است در مورد گسترش روابط باشه و همچنان در سطح این که چگونه بتونن زمینه سازی بازگشایی سفارت های دو کشور را بکنن. و اما دیدار از دو همتای وزارت خارجه صورت گرفت، با رئیس جمهور هندوستان قرار نیست دیدار شود. فکر میکنین یک گونه کوتاه‌بینی به امارات اسلامی نیست؟ نه، فکر نکنم. موضوع دیپلماتیک است، موضوع خاص است، موضوع مسلکی است. اونا مسلک‌ها به هم مسلک به حساب همصنفی و همصنفی میبینن، به یکی دیگر درک‌تر میکنن. نگاه فکر نکنم که ضرور باشه با رئیس جمهور یا با صدر اعظم هندوستان ملاقات کنن. زمان رسمیت شناختن جدا موضوع، زمانی که سفیر ما استخدام میشه او جدا موضوع و این ملاقات ابتدایی و
و پس میگین پیش زمینه است به خاطر که کل گپا اونجا حتما این پروتکل ها امضا شده به کدام موضوعات با صورت بگیره، از کجا شروع میشه، خواسته های مردم افغانستان از هند چیست، از هند کدام خواسته از مردم افغانستان در سیاست فعلی چی است، اینا کلش پروتکل شدگی هستند. میرن سر از این بحث میکنن و یک نمایش به دنیا نشان میده که ما روابط دیپلماتیک با افغانستان از سر گرفتیم. درست. این موضوع است. 2 سال میشه تا جایی که ما اطلاع داریم که رایزنی ها در رابطه با هند چه شکل هند و افغانستان با هم پس نزدیک شوه، مثل تاریخ‌های گذشته ما که ما کشورهای دوست بودیم با هم، ما روابط نزدیک داشتیم نسبت به هر کشورهای دیگه. ما به هدف ما کار کردیم در هند اما تو به هدف کار کرد در افغانستان و در جریان اشغال هندوستان زیاد سرمایه گذاری در افغانستان کرده. حتی پروژه نیمکارایشان اینجا فعلا مانده که اونا باید بیای پروژه خود تکمیل کنن. ما هم افغانا بازارها تا افغان ما اونجا زندگی میکنن، اونا مشکلات کنسولگری داره که اونا برای اونا خدمات شوه، مریضای داره، ماسلینی که در جمهوریت استخدام شده اونجا تحصیل کردن، بازارها انسان ها اونجا مانده به سرنوشت ازواره در نظر بگیریم. این در این مجموع ما مجبور هستیم که با هند روابط دیپلماتیک داشته باشیم. ای که چقدر ما با باورمند هستیم، اونا چقدر با ما باورمند میشه، این موضوع بعدی است. ما ابتدا ملاقات معرفت و یک نمایش به دنیا نشان خواهد دادیم که ما با هند روابط دیپلماتیک خود آغاز میکنیم. طبیعی است که سفارت هند باید در امیدوار هستیم در کابل بدون از اینکه کنسولگریش فعال است باید سفارتش فعال شود. از افغانستان هم شدن در هندوستان که این مشکلات ابتدایی مردم دو طرف حل شود و سیاست های ادامه داره تا که افغانستان و هند با هم دوست بانه. بسیار تشکر. حتما از سفری که قرار است آقای متقی به مسکو هم داشته باشد در جریان هستین و اینکه در نشست فرمت مسکو برای نخستین بار به عنوان یک عضو رسمی امارات اسلامی اشتراک بکنه و نمایندگی هم امیرخان متقی و بی ربط هم به سفر به هندوستان نخواد باشه. فکر میکنین امارات اسلامی این بار که به عنوان یک عضو رسمی به نشست فرمت مسکو میره دنبال چه چیزایی است؟ ببینین شکومان صاحب که دنیا امروز به چند قطبی به تقسیم روان هستند. بخواهیم نخواهیم. دقیق. هر کس کوشش میکنن که ما که میبینیم پروتکل‌های عربستان، سعودی، امنیتی با پاکستان، اما تو امروز خاتمه جنگ غزه که ترامپ بسیار زیاد عجله داره در این موضوع، حتی 72 ساعت تعیین کرده. اینجا موضوع سوریه، اینجا موضوع ایران، این موضوعاتی است که هر کس میخواد که منافع خود در تقسیمات جهان تقسیم میشن، هر طرف بر طرف میرن. و اگر یادتان باشه روز تجلیل استقلال چین رئیس جمهور چین گفت که ما خواهش میکنم که دنیا به چند قطبی بره که همین دنیای ما ثابت بانه و از رقابت‌های بیشتر ما نجات پیدا کنیم. بله، رئیس جمهور ایران هم تاکید کرده بود. این رئیس جمهور چین این گپ ساده نبود که به جهان اعلان کرد. و در صدد از این کشورهای بزرگ است که همه چیز پس تقسیمات شود که انسان‌ها در امن بانه و یک نظم نوین و تامین امنیت بشریت و حقوق بشریت در کره زمین خاکی ما ثابت شود، مثل که در 80 سال ثابت بود. درست. یک امیدواری به دفتر ملل متحد با نام که بود فعلا بعد از سال 90 ملل متحد حیثیت خود از تجاوزات عراق شروع تا ختمش افغانستان و جنگ امروز در اوکراین و غزه. ببینید که ملل متحد یک شعبه است که امروز بی‌معنی است و بی‌فایده است. سر گزارشات از اونم اونا هم دروغگوی برآمدن، اونا هم تهمت برآمدن. او یک حالی استعمال قصر سفید امریکا گشته. جهان متنفر شد از سیاست‌های امریکا و ملل متحد. میخواد به چند قطبی بره و زندگی نوین نوی به دنیا با وجود بیاره که مردم یک مسیر استقامت زندگیشان تعیین شود. طبیعی است که در مقوقت در 6 جلسه پرمت چرا دولت امارات اسلامی دعوت نمیشد که امروز هفتم است. شرایط در جهان اساس است، با اساسیت جهان و تقسیمات جهان طبیعی است که هر کس سعی خود دوستای نزدیک خود میخوان دعوت میکنن، هم میشنون، هم گوش میکنن، هم پیشنهاد میکنن، هم نظریات از واره میگیرن که هم پیشنهاد داشته باشه. طبیعی است که مردم افغانستان مثل که بیشتر ما شما یادآوری کردیم که اقتصاد محور اقتصاد است و توازن یا تعامل با تمام کشورها داریم دور نزدیک
به هیچ کس تهدید از خاک افغانستان در آینده نخواهد بود. این تعهدات مردم افغانستان است و بر رسمیت شناختن دولت امارات اسلامی، آزادی بانک ما، از لیست سیاه کشیدن از فشار از کشورها بالای کشورهای غربی و امریکا که ما از این انزوا، از این تحریما آزاد شویم، که ما زندگی خود شروع کنیم. 4 سال ما در تحریم هستیم. او تحریم است که طاقت فرسا است. اما که میرسه به ما که نه زنده نه میموریم و نه زنده میمانیم، نه زندگی کرده میتونیم. این هم تعاملاتش مشکل است، به جهان ما تعامل کنیم. با او خاطر پیشنهادات متخصص امکان داره که امی کشورهای پرمت که در جمله قزاقستان و قرقیزستان و تمام کشورهای آسیایی وضعیت داره، پاکستان هم داره، هند هم داره، چین هم داره، بالاخره بلاروس یا روسیه سفید اونا هم وضعیت نداره ولی او را مهمان کردن در جلسه که اینا کلش طرفدارای سیاست امروزی چین و روسیه و هند است. همی کشورهای خرد با او خاطر امیدوار هستم که همون یک فیصله صورت بگیره که افغانستان بر رسمیت همیشه هم بشناسه و تعهد و وعده رئیس جمهوری چین و روسیه به جهان هم بود، به مردم افغانستان هم بود در طول 4 سال که ما در منطقه افغانستان آزاد مستقل به طرف میخوایم. مثل که اساساتای چین که در مقابل امریکا که گفت که ما گویا تبلیغاتی جنبه که ما چرا پس باغرام میگیریم، اول چین کدام اساساتای خود نشان وزارت خارجهش، اما تو روسیه، اما تو ایران، اما تو خود پاکستان است که ما نمیخوایم حضور امریکا در افغانستان عادی نظامی، ولی خودش جای داد برش. او خوش نداره که بیا اینجا میگه چرا به شما باشه. او سیاستای مغرضانه خود علیه مردم افغانستان داره، به او خاطر او مخالفت باید میکردی کاره. منظور عزیز است که اینی به نظر ما خواسته امارات اسلامی روابط اقتصادی است که ما به پای خود استاد شویم، روابط دیپلماتیک و رسمیت شناختن از طرف کشورهای پرمت افغانستان با یک صدا باید بشناسند و کمک‌های اقتصادی، روابط اقتصادی، سرمایه گذاری کشورها در خاک افغانستان. باز چقدر میتونه به باور شما که روسیه امارات اسلامی را به رسمیت شناخته، حال حاضر بسیار مدت هم میشه، اما تأثیر آنچنانی که باید بر وضعیت اقتصادی افغانستان ظاهرا داشته باشه به باور بعضی از تحلیلگرها البته نداره. فکر میکنین کشورهای عضو فرمت مسکو اگر امارات اسلامی را به رسمیت بشناسن یک تأثیر ملموسی را ما شاهد خواهد باشیم در بود اقتصادی افغانستان؟ اینجا موضوع بزرگ دیگه و در منطقه و در جهان است که او سازمان بریکس است. بله. و شما شاهد تبلیغات 1 سال پیش و جلسه 1 سال پیش که صورت گرفت، اونا اتالیگوی پولی خود هم به نمایش گذاشتن. بله. منظور از این است که امریکا هم که ورخطا است امروز در هر جای دست و پای مندازه و جنگای گلرایی را شروع کرده در غزه، در اوکراین، حال در انزوالای امریکای لاتین اونجا میخواد جنگا شروع کنه که همین سازمانهای چی را نمانه به پیشرفت بره. با او خاطر پالی از این موضوع آمدیم به موضوع افغانستان که شما سوال شما را بگویم. بله. که اینجا حتما میشه پالی از که کم تاثیرات شناختن روسیه چرا اثر ما نشد. من چی میگم؟ تجارای روس حاضر است در تمام عرصه افغانستان نه سرمایه‌گذاری کنه. بله. ولی مسئله بانکی ما چطور میشه؟ پول چی رقم انتقال شود؟ خب مورد همی است آقای امان. حالا اگر کشورهای عضو فرمت مسکو افغانستان را به رسمیت بشناسند، راههای تجارتیشان را به افغانستان باز بکنند، بحث پولهای افغانستان که منجمد شده چقدر میتونه مانع اصلی بر تاثیرگذاری او رابطه ها داشته باشه؟ خب تاثیر طبیعی که داره. ولی باز من میگم این سیاست مربوط به افغانستان میشه. افغانستان بارها سر خود امریکا صدا کرده که بین سرمایه گذاری کنیم. ما کارشناسای سیاسی ما صدا کردیم که امریکا در مقابل دروازه افغانستان موضوع جنگ، صفحه جنگ ورق خورد. عسکر نظامی در خاک افغانستان از هیچ کشور قابل قبول به ملت افغانستان نیست. ولی امروز سرمایه گذاری میخوای بیان. چرا ما با ترکیه می لحظه که در ناتو بود، وضعیت ناتو در می افغانستان قرارگاه در میدان هوایی که خوجرواش بود از ترکیه، 2 دوره قماندانی ناتو را قطعات ترکیه به عهده داشت. امروز قرارداد کردن در افغانستان، سرمایه گذاری کردن در جورجان، سر فابریکی سمنت انگلیس سرمایه گذاری کرده، ایران کرده، همه کلش مخالفین بوده. ولی مردم افغانستان دولت افغانستان برای از بسیار تشکر. جنبندی کلیتان را در عرض 1 دقیقه از بحث امروز می داشته باشیم.
جنبندی معمی است که انشاءالله تعالی که افغانستان رو به پیشرفت خواهد بود. مردم افغانستان 4 سال تعامل کرده، کم دیگه هم تعامل کنه. روز به روز کشورها بالای مردم افغانستان باورمند شده میره. بله. دشمنای نیابتی مردم افغانستان کالای مردم افغانستان تاپی این آن میزنه که تروریسم است و اینا تروریست هستند دیگه هستند. او را خود به خود امروز با اعتماد به مردم افغانستان میگه و در طول تاریخ مردم افغانستان هیچ وقت کوم عمل تروریستی در طول تاریخ در کشور اجرا نکرده. تروریستا مرکزش هم معلوم است، تامین کنندش هم معلوم است و کی به وجود میاره بعد از سال 1990 و چرا این استعمال میکنه. خود امریکا خوبتر میفهمه. صهیونیست تروریست است، امریکا تروریست است، پالیش همین پاکستان تامین کننده و تربیت کننده تروریست است. بسیار تشکر، ممنون حضورتان. کامران امان، آگاه نظامی و امور سیاسی از حضورتان در برنامه. و بیننده های عزیز، رسیدیم به پایان این بحث افغانستان 1400. از توجه و همراهی شما سپاسگزار. وقتتان بخیر و خدا نگهدار.